ما فرزندان حیدریم، ما فرزندان فاتح خیبریم. امروز دشمنان اسلام، اونهایی که نمیخوان پرچم اسلام و امیرالمومنین مظهر اتحاد شیعه و سنی و همه اذهاب، علی نماد بشریته، علی امام بشریت مستضعفینه. ما با علی جلوی ظالمین عالم نیستیم. انشاءالله به زودی زود با ذکر یا حیدر، امروز ما با ذکر یا حیدر همه قله های عالم رو فتح خواهیم کرد. مخصوصاً صهیونیست باید بدونه ما بچه های حیدریم. دستاتون رو بیارید بالا، یادآوری کنید خیبر خیبر یا صهیون، خیبر یا صهیون، جیش محمد و خادمون. خیبر یا صهیون، جیش محمد و خادمون. جیش محمد و خادمون. خیبر یا صهیون، جیش محمد و خیبر یا صهیون، جیش محمد و خادمون. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. همه بزرگان علمایی که از اینجا اسیر خاک شدن، مجاهد بزرگ، شهیدان همشون روح بزرگان ما، علمای ما، اونایی که از این بیت شریف اسیر خاک شدن روحشون شاد. صلوات بلند خلق فرمایید.